دوستان عزیز، خانم ها آقایان، برای من بسیار مایه خوشحالیه که به شما در اشرف 3 خوش آمد بگم. یک بار دیگه از شما به خاطر تلاش هاتون در حمایت از اشرفیان و مقاومت ایران قدردانی میکنم. تلاش هایی که سرانجام به انتقال امن و جمعی مجاهدین منجر شد. این یک موفقیت بزرگ بود که شما خودتون بخشی از اون هستید. آخوندها و پاسداران قتل عام پیشتازان و رزمندگان آزادی رو می‌خواستند، اما ما در این کارزار اونها رو شکست دادیم. این فرازی در مبارزه برای یک ایران آزاد بود. مطمئنم شما به تلاش هاتون در کنار اشرفیان تا رسیدن به تهران و ایران آزاد و دموکراتیک ادامه خواهید داد. امروز در اشرف 3 در نمایشگاه 120 سال مبارزه مردم ایران برای آزادی ما دور هم جمع شدیم. مبارزه‌ای با فراز و نشیب بسیار، با بسیاری شکست‌ها و پیروزی‌ها و با اشک‌ها و لبخندهای یک ملت اسیر و تحت ستم. اون هم از جانب 2 دیکتاتوری سلطنتی و بعد یک استبداد دینی. اما این مسیر رو به پیش، اون هم با پیروزی محتوم. ما راه خودمون رو از میان جوخه‌های اعدام، قتل عام، موشکباران، بمبگذاری و اون لیستگذاری‌ها باز کردیم که همه شما در کنار زدن اونها با ما همراه بودید. بارها مثل ققنوس، اون پرنده افسانه‌ای، سوختیم، اما از خاکستر خود برخاستیم و از میان خصومت‌های بیمارگونه و کارزارهای شیطانسازی و تروریسم افسار گسیخته سر بلند کردیم. آخوندهای حاکم بر ایران می‌خواهند بگویند که آلترناتیو معتبری در کار نیست و سازمان مجاهدین پایگاه اجتماعی ندارد. اما تاریخ با پایداری ما و مردم ما آخوندها رو به سخره میگیرد. مبارزه 120 ساله مردم ما حلقات مفقوده برای پیروزی محتوم رو یک به یک با پرداخت بهای سنگین پیدا کرده. تشکیلات منسجم و مبارزه سازمان یافته با یک نیروی مصمم و آبدیده و آماده فداکاری یکی از حلقات مفقوده جنبش‌های قبلی مردم ایران بود که باعث شد به رغم همه فداکاری‌ها اون مبارزات به نتیجه نرسند. و حالا اشرف 3 نماد مقاومت سازمان یافته مردم ایران برای آزادی است. دوستان عزیز، وقتی که من قسمت‌هایی از این نمایشگاه رو دیدم، به رغم اینکه خودم بیش از 40 سال در تمام لحظات و نشیب و فرازهای این مقاومت بودم، اما در مقابل واقعیت این زنان و مردان و عظمت این مقاومت و از طرف دیگه جنایت‌های رژیم آخوندی، اون هم علیه بهترین فرزندان مردم ایران، باز شگفت زده شدم. فرصت نیست که تاثیرگذاری عمیق صحنه‌ها رو برای شما بازگو کنم، ولی خودتون اون رو از نزدیک خواهید دید. از یک طرف ابعاد عظیم جنایت و از طرف دیگه ابعاد عظیم فدا، ایثار، ایمان و حماسه‌های مقاومت عظیم پیشتازان مردم ایران.
واقعاً شگفت‌انگیزه. البته این نمایشگاه تنها و تنها گوشه‌ای از تاریخ مبارزه مردم ایران برای آزادیه و فقط یک گوشه رو به نمایش میگذاره. ملت ما در ابتدای قرن 20 تونست در انقلاب مشروطه دیکتاتوری مطلقه سلطنتی رو پس بزنه. اما در کمتر از 15 سال در فقدان زیرساخت‌ها و نهادهای دموکراتیک استبداد مجدداً چیره شد. آزادیخواهان در فقدان رهبری و تشکیلات و سازماندهی در اون سال و در اون سالها سرکوب شدند و با کودتای رضاخان یک دیکتاتوری دیگه برقرار شد. 30 سال بعد در سال 1330 دکتر مصدق رهبر جنبش ملی شدن نفت اولین و تنها دولت واقعاً ملی و دموکراتیک رو در ایران تشکیل داد. اما در کمتر از 2 سال و نیم در یک کودتای سیاه سرنگون شد. مصدق به زندان افتاد و فاطمی وزیر خارجه اون اعدام شد و دیکتاتوری سیاه شاه برای 25 سال دیگه بر ایران حاکم شد. اگر مصدق فرصت می‌یافت که سنت دموکراتیک رو در ایران نهادینه کنه، امروز چهره ایران و منطقه ما به کلی متفاوت بود و بدون تردید بنیادگرایی و افراطیگری چنین میدانی پیدا نمی‌کرد. ولی عهد واقعی شاه خمینی بود. در دیکتاتوری تک حزبی سلطنتی احزاب سنتی از دور خارج شده بودند. در فقدان آزادی و احزاب سیاسی کسی جز خمینی باقی نمونده بود. شاه رهبران مجاهدین و همه نیروهای مترقی رو اعدام کرد یا به زندان انداخت و این چنین بود که خمینی به عنوان مرجع دینی در تبعید فرصت پیدا کرد بر امواج قیام‌ها و انقلاب مردم ایران سوار بشه. در واقع اون انقلاب مردم ایران رو به سرقت برد و از ابتدا دیکتاتوری دینی و به قول خودش سلطنت مطلقه فقیه رو برقرار کرد. اما به رغم همه جنایت‌ها و قتل عام‌ها نتونست شعله آزادی رو خاموش کنه. در اون زمان سازمان مجاهدین تحت رهبری مسعود که به تازگی و با قیام مردم از زندان آزاد شده بود، از همون روز اول با شعار آزادی پرچم مبارزه با دیکتاتوری دینی و ولایت فقیه رو برافراشت. اون اجازه نداد خمینی چهره صفاک خودش رو پشت ماسک مذهب پنهان کنه و اجازه نداد که خمینی به ثبات و استقرار خلافت ابد مدت شیطانی، اون هم تحت نام اسلام، دست پیدا کنه. با شعار صلح آزادی اجازه نداد خمینی جنگ ناعادلانه 8 ساله با عراق رو ادامه بده. جنگ خمینی با شعار فتح قدس از طریق کربلا و عراق تنها در طرف ایران 1 میلیون کشته و 1 میلیون مجروح و معلول باقی گذاشت. با 1000 میلیارد دلار خسارت و 4 میلیون آواره و 50 شهر سوخته. مسعود در سال 1360 شورای ملی مقاومت و 6 سال بعد ارتش آزادی بخش ملی ایران رو بنیان گذاشت. در همون اوایل وقتی که تازه خمینی به ایران وارد شده بود، در دیداری که مسعود با اون در تهران داشت، خمینی به مسعود گفت شما جوان هستید، جوانها به حرف شما گوش میکنن،
چند خط بنویسید که کسانی که مذهبی نیستند حق فعالیت سیاسی ندارند و در این صورت راه برای شما باز خواهد بود. اما مسعود پاسخ داد که نمیتونه این کار رو بکنه، زیرا مردم انقلاب کردند برای آزادی. و اضافه کرد که از نظر ما اسلام دین آزادیه. در همونجا خمینی سریعاً فهمید که مجاهدین حاضر نیستند آرمان و اعتقاد خودشون رو به آزادی و مسیر آزادی و دموکراسی به خاطر کسب جاه و مقام ذبح کنند. آرمانی که طی 40 سال 120,000 شهید آزادی داشته و از جمله 30,000 تن که تنها به خاطر ایستادگی بر سر نام مجاهد خلق در سال 67 قتل عام شدند و 500,000 نفر دستگیر و سبعانه در زندانها شکنجه شدند. خواهران زندانی ما رو روزها و هفته‌ها در قفس به صورت چنباتمه نگه می داشتند تا تسلیم بشن. شکنجه های وحشیانه‌ای مثل شکنجه مادر در مقابل فرزند و بالعکس، آویزان کردن زندانی از سقف و انواع شکنجه های دیگه. ولی با این همه نتونستند اونها رو در هم بشکنند. بله، مقاومت این چنین ادامه یافت و در اشرف و لیبرتی امتداد و گسترش پیدا کرد. جنایات آخوندها در اشرف و لیبرتی با 22 ضرب الاجل، اون هم در 1 دهه، و محاصره پزشکی، شکنجه روانی با بیش از 300 بلندگو، اون هم به مدت 2 سال، و 29 حمله زمینی و هوایی، زرهی و موشکی، شامل 7 حمام خون و قتل عام ادامه داشت. و این قیمتی بود که هر کدوم از این مجاهدان با تمام وجودشون و با عواطفشون پرداختند. از هر کدوم از اونها که سوال کنید به شما خواهند گفت که پایداری اونها مبتنی بر 3 عنصر بود. اول، انتخاب آگاهانه راه خدا و خلق، یعنی مسیر تکامل و تاریخ. دوم، انتخاب آگاهانه آرمان آزادی مردم ایران و قیمت دادن برای اون. و آنگاه ظرف مناسب برای تحقق این آرمان، یعنی سازمان مجاهدین خلق ایران که آخوندها 40 ساله با تمام قوای اهریمنی خودشون در صدد نابودی اون هستند. دوستان عزیز، صحنه سیاسی 40 سال گذشته در ایران سراسر نبردیه بین استبداد و آزادی که مجاهدین پیش قراول اون هستند. در ایران از شمال تا جنوب هیچ شهری نیست که از خون اونها گلگون نشده باشه. اما امروز ما به یک سرفصل تاریخی رسیدیم. اشرفی که بار دیگر سرفراز و قدرتمند به پا خواسته و بر تارک این مقاومت می درخشه. اشرفی که در قالب 1000 کانون شورشی در همه جای ایران تکثیر شده و یک جامعه انفجاری که دیگه حاضر نیست به رژیم آخوندی تن بده و خواستار سرنگونی تمامیت رژیم استبداد مذهبی حاکم بر ایرانه. و در مقابل رژیمیه که غرق در بحران جنگ افروزی و تروریسم و تحریم‌های بین المللیه و در فاز سرنگونیه. اما مردم و تاریخ ایران در جاده پیروزی محتوم حرکت می‌کنند. در این مسیر سازمان مجاهدین
با 1000 زن قهرمانی که شورای مرکزی اون رو تشکیل دادند، فراتر از یک سازمان سیاسی برای مردم ایران، یک گنجینه ملی و همچنین امید برای آزادی و دموکراسی. بله، بی تردید آزادی بر استبداد پیروز می شود و روز رهایی مردم ایران فرا می رسد. از همه شما متشکرم.